تند راه میرفت و زیر لب فحش و ناسزا نثار همه میکرد و این میون حتی عمران خدا بیامرزم از فحشاش بی نصیب نموند. یهو انگار چیزی یادش اومده باشه چند قدم مونده به خونه برگشت سمتم و صداشو تا حد ممکن آورد پایین. نکنه خودش خبر داشته آبستن شده و چیزی نگفته. ها رکسانا. عصبی سر تکون دادم و گفتم آره، انگار عمدن چیزی نگفته تا بچه بزرگ بشه و نتونه بلایی سرش بیاره. نمیدونم آخه اون بچه به چه دردش میخوره، اونم تو این شرایط. صندوقی چند لحظه ای مات و مبهوت نگام کرد و بعد یه لبخند مرموز نقش بست روی لبای نازک قیتونیش و گفت چه عجب، عقل این دختره بالاخره یه جا درست کار کرد. مات و مبهوت لب زدم درست؟ کجای این کار درسته؟ خندید و دستش رو زنگ در حیاط فشار داد و زیر لب چیزی گفت که با صدای جیر جیر مانند زنگ در هم شد و من نفهمیدم چی گفته، ولی هرچی که بود گره از ابروهاش باز کرده بود و هیچ نشونی از حال خراب چند دقیقه قبلش توی صورتش نبود. وارد حیاط که شدیم ننه ستاره لب ایوون نشسته بود و شهره خانم لیوان آبقند به دست بالا سرش وایساده بود و دلداریش میداد. ننه تا چشمش به فوزیه افتاد انگار داغ دلش تازه شد. اومدی دختر؟ دیدی چه خاکی به سرم شد؟ تو رو خدا بیا برو با این دختری خیره سر حرف بزن، رازیش کن این ولد الزنا رو بندازه. صندوقی با ذوق چادرشو در آورد و پر کرد روی ایوون و پیش پای ننه ستاره زانو زد و گفت ننه، یه جا هم که این سمیرای بیمخ مخش کار کرده تو نمیخوای بذاری؟ ننه ستاره هم بدتر از من سر از حرفای فوزیه در نیورد و اخماشو در هم کرد. چی میگی تو دختر؟ میگم دختره آبستنه، آبستن، اونم بی شوهر. میفهمی یعنی چی؟ صندوقی خنده از ته دلی کرد و دست ننه ستاره رو تو دستش گرفت و فشار داد. ننه، این بچه پا قدمش خیره. حالا ببین کی بهت گفتم این بچه رو خدا فرستاده تا زندگی سمیرا نجات پیدا کنه. اینجور که رضا میگه پسر آدم حسابیه، خانواده درست درمون داره. اگه خانواده‌اش بفهمن چه بلایی سر سمیرا آورده و آبستن شده مجبورش میکنن بگیرتش. با این حرف زندایی گره اخمای ننه ستاره باز شد و من مات و مبهوت سر زدم به صورت شهره خانم که با یه لبخند کج روی لباش نگام میکرد. باورم نمیشد اون سمیرای مظلوم و ساده و سر به زیر اونقدر زیرکانه به همه این چیزایی که زندایی میگفت فکر کرده باشه. ننه که با حرفای زندایی کمی امید گرفته بود گره رو سرش رو شلتر کرد و گفت اگه قبول نکردن، اگه زدن به در هاشا که این دختره داره دروغ میگه چی؟ تو غمت نباشه ننه، رضا نشونی اون دختره هر جایی رو که سمیرا رو کشونده تو اون خرابه پیدا کرده. با چند قرون پولم حرف میاد، مطمئن باش. ننه ستاره نفس آسوده‌ای کشید و از جاش بلند شد و شاید اون لحظه تنها کسی که توی اون وضع به فکر کاوه و حال خرابش بود فقط من بودم. تو وسط این خانواده عینهون و خود وسط شله زردی، همینقدر بی ربط. خسته و کلافه نگاهمو دوختم به چشمای سرمه کشیده شهره خانم که داشت کنار گوشم پچ پچ میکرد. از همون روز اولم میشد فهمید بین تو و اینا 7 آسمون فاصله است. ببین توی این شرایط هم میخوان از آب کره بگیرن. بی توجه به حرفاش لب زدم و گفتم نگران کاوم، میترسم یه کاری دست خودش بده. پوزخندی زد و گفت نگران نباش، اونم پسر همین مادر و برادر همین خواهره. ببین تو این اوضاع قمر در عقرب چجوری با دمشون گردو میشکنن. هر کی جای اینا بود خودشو تا الان با طناب 7 گره خفه کرده بود. لب زدم ولی کاوه با اینا فرق داره. من مطمئنم اون الان خون جلو چشماشو گرفته. به خدا دلم عین سیر و سرکه میجوشه. اگه این دفعه دست با خطا کنه بیچاره میشیم. یعنی اونا همینو میخوان. این بلا رو سر سمیرا آوردن تا خون کاوه رو به جوش بیارن و اونم بزنه به سرش و یه خبطی بکنه. بهت قول میدم هیچ اتفاق بدی نمیفته. این خانواده نه تنها از این اتفاق ناراحت نیستن که حتی تو ما تحتشون عروسی هم هست. دلخور و رنجیده نگاش کردم که لبخند مطمئنی زد و شونه بالا انداخت و با سر به پنجره اتاق سمیرا اشاره کرد. از خودم که نمیگم، نگاهشون کن، انگار نه انگار که همین چند دقیقه پیش ماتم گرفته بودن و افتاده بودن به جون هم. نگاهمو سر دادم سمت جایی که شهره خانم سر زده بود بهش. سمیرا وسط اتاقش وایساده بود و زندایی فوزیه با ذوق تو آغوش گرفته بودش. اونقدر رفتارشون واسم عجیب و غیر قابل هضم بود که عرق سرد نشست روی تنم. اما هرچقدر حرفای شهره خانم درباره اونا درست بود، قضاوتش راجع به کاوه کاملا بیراهه بود. تا آخر شب نه خبری از دایی رضا شد و نه کاوه برگشت. عین مرغ سرکنده بالا و پایین میپریدم و خودخوری میکردم. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید.
ولی امان از زندایی و سمیرا که عین خیالشون نبود و تو خیالاتشون حتی جهیزیه و سیسمونی سمیرا رو تو خونه عیونی میلاد چیده بودن. اما ننه ستاره اونطور نبود. دلنگرون بود و زیر لب دعا میخوند. حالم خراب بود. اونقدری که نمیتونستم حتی واسه لحظه ای روی زمین بشینم یا چشم رو هم بذارم. هر بار که چشمم روی هم میافتاد یا تصویر صورت غرق خونش میومد جلو چشمم یا گردنش که گیر طناب دار بود. اون شب هر چقدر بدی و عذاباسم داشت یه خوبی هم داشت. این که فهمیدم علاقم به کاوه نه از سر بیچارگی و ترسه، نه عادت و عشق سرسری. من واقعا عاشقش بودم و توی بدترین شرایط ممکن این عشق رو به خودم اقرار کردم. وقتی 2-3 ساعتی از نیمه شب گذشته بود و هیچ خبری از کاوه نداشتم، پناه بردم به اتاق پشت ساختمون و جلوی دهنم رو گرفتم و زدم زیر گریه. کاوه هم دردم بود، هم درمونم، هم تنها کسم بود، هم دلیل بیکسیم. چطور میتونستم این زندگی نکبتی رو بدون اون طاقت بیارم؟ وقتی از شدت گریه به نفس افتاده بودم و صورتم خیس از اشک بود، با خودم عهد کردم اگه سالم برگشت دیگه از خودم نرونمش و دل بدم به دلش. تمام امیدم ناامید شده بود که با صدای همهمه و شلوغی از جا پریدم. صدای دایی رضا بود و قال و قیل زندایی فوزیه. مطمئن بودم دایی بدون کاوه بر نمیگرده. دستپاچه در اتاق باز کردم و تا خواستم از اتاق برم بیرون، درست توی فاصله یه وجبیم دیدمش. انگار بعد از 1000 سال دلتنگی و انتظار برگشته بود. با اینکه صورتش حسابی رنگ پریده و بیحال و چشماش پف کرده بود، تا چشمم بهش افتاد نفس آسوده‌ای کشیدم و بیرو در وایسی خودم انداختم تو آغوشش. ترسیدم کاوه، خیلی ترسیدم یه بلایی سرت بیاد. تو اگه نباشی من. انگشتای کشیده و مردونش رو دور بازوم حلقه کرد و از خودش جدام کرد و با نگاه پربغض زور زد تو چشمام. من خیلی بی غیرتم رکسانا، مگه نه؟ اون قطره اشک حلقه زده تو چشمش مگه چقدر توان داشت؟ اون یه قطره اشکی که نگاهش رو میلرزون چجوری تونست تموم گرد و غبار نفرت رو از دلم بشوره و ببره؟ به زور و با بغض لب زدم. نگو اینجوری. تلخ خندید و گفت هستم دیگه. اگه نبودم که واسه دل خودم ناموس مردم رو بی عفت نمی کردم که خدا اینجوری بذاره تو کاسم. نمیتونستم چی بهش بگم. بلد نبودم یه آدم تو شرایط من باید چی به یه آدم تو شرایط کاوه بگه که مسخره و مضحک نباشه. ناچار و کلافه دستشو گرفتم و کشوندم تو اتاق. هرچی بوده گذشته. الان باید به فکر سمیرا باشیم. به فکر این طفل بیگناه. مستصل نگام کرد و گفت یارو فرار کرده رفته فرنگ. داداش رضا میگه میشه با شکایت و شهادت اون دختره برش گردونن. ولی من. تو چی کاوه؟ خجالت زده نگاهشو ازم دزدید و من کرد. وقتی یادم میفته که تو هم میخواستی ازم شکایت کنی و داداش رضا نذاشته جیگرم آتیش میگیره. انگار خدا پاشو گذاشته بیخ گلومو داره تقاص تک تک گناهامو به بدترین شکل ممکن ازم میگیره. توی تاریکی راه رو سوسوی اشک حلقه بسته تو چشماشو میدیدم. ولی بدتر از اون بغض توی گلوش بود که آتیشم میزد. به زور لبامو تکون دادم. کاوه، الان وقتش نیست. الان نشخوار گذشته، به چه کارمون میاد آخه؟ اتفاقا همین الان وقتشه رکسانا. همین الانی که دارم خفه میشم از غم و این دل وامونده داره میترکه از درد. الان وقتشه که با مشت و لگد بیفتی به جونم و داغ دلت روم خالی کنی. ولی رکسانا، به خداوندی خدا قسم، من از سر بیچارگی اون غلطو کردم. از سر بیکسی و ناامیدی. من اگه پشتم به یه بابایی گرم بود، اینجوری یه ایل آدم پشت سر خودم نمیکشیدم تو چاه. اصلا راست میگی رکسانا. این حرفا دیگه الان به چه کاری میاد؟ من الان چیو میتونم واسه جبران کنم؟ چجوری زندگی این دختر رو برگردونم به قبل این اتفاقا؟ کاشم شب بخوابم و دیگه پا نشم. اینا رو گفت و بی توجه به نگاه مات و مبهوت من رفت توی اتاق. یه غم عجیبی رو دلم سنگینی میکرد و نمیدونستم باید چیکار کنم. با شنیدن صدای پای کسی که داشت به اتاق پشتی نزدیک میشد، خسته و بی‌حوصله چپیدم تو اتاق و در پشت سرم بستم. رکسانا جان، نذار کسی بیاد. به خدا من امشب حوصله خودمم ندارم. این یه پسر بچه‌ای مظلوم شده بود. کنج اتاق نشسته بود و نگاهشو دوخته بود به گل قالی. لبخند خجلی زدم و گفتم حتی من. شوکه نگاهشو از گلای قالی گرفت و سر زد به چشمای من. خیال میکردم تنها مرهم دردش محبت و عشق منه. ولی انگار هرچی بیشتر سعی میکردم بهش نزدیک بشم، اون بیشتر عذاب میکشید. من این همه خطا کردم که تو الان اینجا باشی. کورشم اگه یه روزی برسه که حوصله تو رو نداشته باشم. میونه اون همه حال خرابی شنیدن این حرف از دهن کاوه کمی حالمو زیر و رو کرد و لبخند به لبم آورد.
بدون اینکه چراغ اتاق روشن کنم خودم رو بهش نزدیک کردم و کنارش نشستم. پس خواهش میکنم به خاطر من دیگه خطایی نکن. کاوه، من الان جز تو کسی رو ندارم. اگه یه بلایی سرت بیاد چی کار کنم؟ مظلومانه سرش رو روی شونم گذاشت و گفت رکسانا جانم، اینجوری که حرف میزنی بیشتر غمم میگیره. دلم میخواد دست بندازم گلوی خودم و فشار بدم از حرص. من چی کار کردم با زندگی خودم و بقیه آخه؟ تا خواستم دهنم باز کنم و حرفی بزنم صدای دایی رضا از پشت در به گوشم خورد. کاوه، خواهش میکنم دیگه سر خود کاری نکن. بذار همه چیز قانونی پیش بره. با شکایت سمیرا و شهادت اون دختره همه چی درست میشه. میشنوی صدامو؟ اسم شکایت که میومد غملونه کرده تو چشمای کاوه 2 برابر میشد. وقتی سکوت کرد و چیزی نگفت صدای دایی رضا دوباره از پشت در بلند شد. کاوه، به خاطر رکسانا لطفاً گزک دست اینا نده. دایی رضا خوب بلد بود دست رو نقطه ضعف کاوه بذاره و خامش کنه. باشه داداش رضا، من کلاه بی غیرتی سرم گذاشتم. شالشم تو به پیش دوره گردنم. دایی رضا دیگه چیزی نگفت و رفت و تنهامون گذاشت. انگار اونم خیال میکرد کاوه فقط با بودن کنار من آروم میشه. عین بچه‌ها سرش روی پاهام گذاشت و پشت کرد بهم. رکسانا، یه چیزی بگو. چی بگم کاوه؟ یه چیزی که اصلا شبیه این روزامون نباشه. شیرین باشه. غم و غصه نداشته باشه. یه چیزی که بکنه منو از این شب و این خونه و این حال خراب. نفس عمیقی کشیدم و دستمو توی موهای مشتارش فرو کردم و چشمامو رو هم گذاشتم و گفتم 5 سال گذشته. عصر تابستونه. حیاط نقلی خونه جدیدمون رو آب و جارو کردم. تا از سر کار برگردی اون هندونه یه گوشه حوض خنک میشه. صدای خنده دخترامون از تو اتاقشون میاد. بوی پلویی که واسه شب بار گذاشتم کل حیاطو برداشته. آخه شب مهمون داریم. آقا مینا قراره بیان خونمون. ننه ستاره و دخترها هم گفتم بیان. سمیرا زودتر از همه میاد که کمکم باشه. آخه هنوزم رابطمون عین قدیما با هم خوبه. بچه‌هاش سوق میکنن و میرن سراغ بچه‌هامون تا با هم همبازی بشن. سمیرا میشینه لب حوض و از خوشبختیش میگه. از حال خوبش، از زندگی رو به راهش. با ذوق نگاش میکنم و نمیفهمم تو کی از راه رسیدی و تکیه دادی به دیوار حیاط و به حرفامون گوش میدی. یه دسته نازک از موهات سفید شده و چهرت رو مردونه تر کرده. یه لبخند پر از آرامش رو لباته. نگات میکنم و تو دلم خدا رو شکر میکنم که تمام این روزا گذشته و قرار نیست دیگه تکرار بشه. اونقدر خیالاتم شیرین و دلنشین بود که حتی رو لب خودم هم لبخند نشست. اما اون شب انگار هیچ چیزی حال کاوه رو به راه نمیکرد. با چشمای نم گرفته نگام کرد و گفت رکسانا، تو از اینکه اینجا کنار منی راضی؟ انتظار هر حرفی داشتم الا این. کمی جا خوردم و من کردم. کاوه، من از کنار تو بودن راضیم، ولی این شرایط و اوضاع یکم زیادی تلخه واسه شروع زندگی. نمیدونم از حرفم چه برداشتی کرد که دوباره نگاهش رو ازم گرفت و آروم لب زد. گفتی 2 دختر داریم؟ آره، جفتشونم شبیه تو هن. چشم آسمونی و فهمیده. نفس عمیقی کشیدم و دوباره چشمامو رو هم گذاشتم و دوباره غرق رویایی شدم که بی خبر از بازیای سرنوشت خیال میکردم قرار دیر یا زود نصیب زندگی ما بشه. صبح با احساس خشکی گردن و کمرم چشم باز کردم. همونجور نشسته کنار دیوار خوابم برده بود و سر کاوه هنوز روی پاهام بود. چشمای سیاه کشیدش بسته و سایه موجه‌های بلندش افتاده بود روی گونه‌هاش. آروم سرش روی بالش گذاشتم و نوک پا از اتاق زدم بیرون. سکوت خونه، اونم وسط روز، به چشمم عجیب و مشکوک بود. تمام اتاقا رو پی ننه ستاره و سمیرا گشتم، ولی نبودن. ترسیده از این اتاق و اون اتاق سرک می‌کشیدم که با صدایی سر جام میخوب شدم. صبح کله سحر داییت اومد دنبالشون، رفتن دم خونه اون یارو. دستم روی سینم گذاشتم و برگشتم سمت شهره خانومی که وسط راه پله وایساده بود و با لبخند نگام میکرد. ننه ستاره گفت بهت بگم که نگران نشی. در ضمن تا برگردم باید کاوه رو تو خونه بند کنی. کلافه رفتم سمتش و گفتم کجا رفتن یهو بی خبر؟ چرا به ما چیزی نگفتن؟ نشست رو آخرین پله و گاز محکمی به خیاری توی دستش زد و گفت همچین بی خبرم نبود. دیشب تا صبح صدای بحثشون می اومد. شما غرق عشق بازی بودی نفهمیدی. بعدش هم به نفته از این موضوع کناره بگیری. آخه چی کاره هی خودت قاطی بدبختی این آدمو میکنی؟ اخمامو در هم کردم و گفتم شهره خانم، اینا خانواده منن. بدبختی اینا بدبختی منم هست. پوزخندی زد و گفت خانواده فوزیه خانوادته که شب عروسیت رفته خونه شوهر سابقت آبروریزی کرده یا ننش که فقط به فکر پسر خودشه؟ کمی جا خوردم و مشکوک تا ابرومو دادم بالا و گفتم
تو اینا رو از کجا میدونی؟ دست باچه شد و با لبخند از جاش بلند شد. والا همه میدونن. واسه منم چند روز پیش یکی از این همسایه‌ها تعریف کرد. از اولش هم معلوم بود یه جای کار زندگی شما میلنگه. بی‌حوصله چشم ازش گرفتم و برگشتم تو مطبخ و مشغول پختن ناهار شدم. 1-2 ساعتی طول کشید تا دایی رضا و ننه ستاره و سمیرا برگشتن. تا صداشون پیچید تو حیاط، کفگیر به دست خودم و رسوندم بهشون. از صورت خسته و بی‌حوصله‌شون نمیشد چیزی رو فهمید. سلام، چرا دیر برگشتین؟ چی کار کردین؟ ننه ستاره لب ایوون نشست و سمیرا بی توجه به حرفام رفت سمت اتاقش. دایی رضا یه پاشو لب حوض گذاشت و مشتشو پر آب کرد و پاشید به صورتش. رفتیم واسه کارای شکایت. اون دختره هم پیدا کردم، بردمش خونه خودمون که یه وقت بلا ملایی سرش نیارن. قرار شهادت بده. کارش تمومه. خیال کرده فلنگو ببنده بره فرنگ، میتونه قصر در بره. فقط حیف از اون ننه بابای درست حسابی که همچین بچه‌ای پس انداختن. کنارش نشستم و گفتم رفتیم به خانواده‌اش گفتین؟ آره دیگه، باید میفهمیدن که زورش کنم برگرده. حاج یعقوب بیچاره جلو چشم خودم قسم خورد اگه برنگرده و این لکه ننگو پاک نکنه آغش میکنه. صدامو آوردم پایین‌تر تا ننه ستاره متوجه نشه و آروم لب زدم. دایی، پس تکلیف اون 2 تا نرقول چی میشه؟ دایی رضا هر زده اخماشو در هم کرد و دستمو چنگ زد و گفت مبادا حرفی از دهنت در بره ها. اگه اسمی از اونا ببریم حکم قانون عوض میشه. اینجوری هم به ضرر ماست هم اونا. گیج و گنگ نگاش کردم. یعنی چی دایی؟ یعنی ولشون میکنید و امون خدا؟ دیگه اینش انتخاب خود سمیراست. میتونست اسم اونا رو بیاره و همشون به بدترین شکل ممکن مجازات بشن. خودش هم بمونه کنج خونه و بپوسه. ولی خب عقلش بهتر قد میده. میگه اگه بگیم فقط میلاد بوده مجبور میشه عقدش کنه و خلاص. احساس میکردم دایی رضا به یه زبونی حرف میزنه که من هیچی ازش نمیفهمم. انگار حرفای شوهر خانم همچین بیراه هم نبود. من نباید زیاد از حد خودم قاطی این ماجرا میکردم و فقط باید کلاه خودم رو صفر میچسبیدم تا باد نبره. دایی و ننه ستاره وسط حیاط گرم صحبت بودن که برگشتم تو اتاق. کاوه هنوزم خواب بود و این کمی نگرانم میکرد. کنارش نشستم و دستمو نوازشوار روی گونه‌اش کشیدم. کاوه، پاشو، چقدر میخوابی آخه؟ 3-4 باری صداش زدم تا بالاخره لای پلکاشو باز کرد و نگام کرد. صدام از نگرانی میلرزید. خوبی؟ والا دلم شور افتاد. آخه چقدر میخوابی؟ گیج و گنگ نگاهی به دور و برش انداخت و بعد انگار تازه یادش اومده باشه کجاست. بچه‌ها به سرش اومده، چشماشو دوباره روی هم فشار داد. کاش صبح نمیشد. کفر نگو کاوه. پاشو دایی رضا و ننه ستاره رفتن شکایتشون رو درست کردن. اینجور که پیداست خانواده پسره پشت سمیرا در اومدن. حتما امیدی هست که همه چیز درست بشه. کلافه سر جاش نشست و تکش رو به دیوار پشت سرش داد و چشماشو بست. درست شدن همه چی از چشم اینا یعنی اینکه اون یاروی بی‌شرف مجبور شه بیا سمیرا رو عقد کنه. بعدم ببرتش لای پر قو و باهاش زندگی کنه و بچه‌شو به دنیا بیاره. خب مگه بده کاوه؟ تند و تیز و عصبی نگام کرد و گفت انگار یادتون رفته اون یارو واسه انتقام این بلا رو سر سمیرا آورده. نه از سر عشق یا حتی شهوت. واسه انتقام میدونی یعنی چی؟ یعنی نه تنها هیچ علاقه‌ای به سمیرا نداره که حتی از تک تک ماها متنفره. راست میگفت. دست باچه لبخند الکی روی لبم نشوندم و گفتم همه که از اولش عاشق نبودن. ایشالا این بچه سبب خیر میشه، بینشون عشق و علاقه هم به وجود میاد. سرشو با ناامیدی تکون داد و گفت تو هم پاک عقل تو از دست دادی رکسانا. شدی لنگه همینا. تو دیگه چرا؟ کلافه جلوی پاش سانو زدم و دستشو گرفتم. کاوه، توی همچین موقعیتی هیچ راهی بهتر از این راه نیست. مگه خود ما نبودیم؟ بی هوا نگاهش رنگ غم گرفت و گفت رکسانا، من تا بن دندون خاطر تو میخواستم. تو داری زندگی خودمونو با مال اینا یکی میکنی. دست باچه شدم و گفتم نه، منظورم این نبود. با دلخوری چشم ازم گرفت و من ترجیح دادم دیگه پی حرفشو نگیرم. کاوه، نمیدونم به چی فکر میکنی، ولی هرچی که باشه تو حق نداری دوباره همه چی رو به هم بریزی. تو یه زندگی آروم و یه خیال راحت و خوش به من بدهکاری. میفهمی؟ 1 ماه و نیم از اون روزی که دایی رضا و ننه ستاره رفته بودن واسه شکایت میگذشت. دایی رضا هر روز به دیدنمون میومد و خبر از پرونده شکایتی سمیرا می آورد. حال روحی سمیرا بهتر بود و با امید فراوون از ننه ستاره میخواست واسه بچه‌ش لباس آماده کنه. احساس میکردم تنها کسی که وسط اون بحبوحه بیشترین سر برآورده کاوه است. کم حرف و گوشه‌گیر شده بود. صبح تا اسکبن سر یه ساختمون کار میکرد و از که برمیگشت میچپید تو اتاق پشتی و جز من با کسی هم کلام نمیشد. ننه ستاره میگفت سامان میبره تا کاوه با این ماجرا کنار بیاد و من خیال میکردم حرفای اون روزم روش اثر گذاشته و اون سعی میکنه با کناره‌گیری از اون اتفاق آرامش رو به زندگیمون بیاره. اواسط تابستون بود و هوا گرم.
یه پیراهن بلند گشاد تنم کرده بودم و لب حوض نشسته بودم و لباسای کار کاوه رو مشت می‌زدم که زنگ در حیاط به صدا در اومد. ننه، بی زحمت در رو وا کنید. من دستم کفیه. ننه ستاره سلانه راه افتاد سمت در و من همون جور که به پیرهن چرک توی لگن مشت می‌زدم نگاهمو دوختم به در تا ببینم کیه که اینجوری افتاده به جون در. به محض وا شدن در صندوقی فوزی باسوق خودش رو انداخت تو حیاط و صورت ننه ستاره رو از ته دل بوسید. آخ ننه، چشمت روشن. مشتلق بده که خبر خوش دارم واسط. از ذوقش ننه ستاره هم به پشت اومده بود و لبخند میزد. باشه دختر، میدم. فقط بگو چی شده. کمی صداشو آورد پایین‌تر و لب زد. دومادت برگشته. با پای خودش از فرنگ برگشته. همین الان به رضا خبر دادن اونم رفت در خونه آقاش تا ببینه چه خبره. وای ننه، باید هر چه زودتر دست و پامونو جمع کنین که یه عروسی توپ تو راهه. دخترت قراره بشه عروس حاج یعقوب. با شنیدن حرفای زندایی عرق نشست رو تیره کمرم. یاد حرفای کاوه که میافتادم ترس برم می‌داشت. با حس سنگینی نگاه کسی سر چرخوندم سمت ایوون و کاوه رو با پیژامه و موهای پریشون تو آستونه در دیدم. تو آبرو نداری نه؟ یه جوری ذوق می‌کنی انگار 7 قشون طبق به سر اومدن خواستگاریش. حالیت چه آبروی ریخته شده این وسط؟ نه والا، تو مگه میفهمی آبرو چیه؟ همین خود تو بودی که تش رسوایی ما رو گرفتی دستت رفتی انداختی وسط خونه حاج حسن. تو آبرو سرت نمیشه. کاوه جوری با حرص حرف میزد که رگ قلمبه شده کنار شقیقش نبض میزد. صندایی با اخمای در هم یه دستشو زد به کمرش و گردنشو سیخ کرد. مگه واسه تو یکی بد شد؟ والا به مراد دلت رسیدی. اگه من اون شب خودمو نمینداختم جلو که تو مثل موش چپیده بودی تو این خراب شده و عشقت میرفت تو هجله پسر حاج حسن. کاوه با حرص هجوم آورد سمتش. نه که فقط واسه خاطر دل من و عشقم خودتو انداختی وسط. هر کی ندونه من یکی میدونم چقدر به خونه حاج صابر و زنش تشنه بودی چون نمیذاشتن رضا تو رو بگیره. هر کی ندونه من یکی که خوب میدونم اون دل سیاه تو چقدر عقده و کینه داره. ما تو مبهوت نگاهشون میکردم. باورم نمیشد که زندایی فوزیه از حرص و کینه این بلا رو سر زندگی من آورده باشه. من احمق تا اون لحظه خیال میکردم اون کار زندایی فقط واسه خاطر دل کاوه و کمک بهش بوده و حرفای دایی رضا رو باور نکرده بودم. هر کاری کردم خوب کردم. حقشون بود. اصلا اون حاج صابر فلان شده خیال میکرد آسمون خدا وا شده این ازش افتاده کف زمین. اون زنش هم که اصلا ما رو داخل آدم حساب نمیکرد. با یه تیر دو نشون زدم. هم تو رو به عشقت رسوندم هم به اونا فهموندم اونقدر که فکر میکنن ریشه دار نیستن و دخترشون دست خورده داداش منه. همین داداشی که هر بار رفتیم خواستگاری واسش دم از اصل و ریشه‌ای نداشتش زدن. اسم آقامو که می آورد دلم میخواست دست بندازم بیخ گلوشو تا جون دارم فشار بدم. وقتی به این فکر میکردم که اون شب کاوه قصد نداشت عروسی رو به هم بریزه و همه اون اتفاقا زیر سر فوزیه بوده خون جلو چشممو میگرفت. کاوه که صورت کبود شده و دستای لرزونمو دید خودشو به هم نزدیک کرد و گفت رکسانا جان به حرفای این بیعقل گوش نده. بذار به وقتش. اما حرفش هنوز تموم نشده بود که زنگ در حیاط به صدا در اومد و من به زور بغض توی گلومو قورت دادم. ننه ستاره غرغر کنان راه افتاد سمت در. از دست شماها یه جو آبرو نمونده واسه من بدبخت. حتما همسایه ها اومدن ببینن چه خبره که اینقدر جیغ و داد میکنیم. چفت درو که باز کرد صدای خوشو بشه دایی رضا پیچی تو حیاط. یا الله، مهمون داریم. حاجی بفرما کلبه درویشیه ولی صفا داره. گره رو سریمو از بالا سرم باز کردم و زیر گلوم بستم. زندایی که انگار خبر داشت مهمون کی میتونه باشه چادرشو مرتب کرد و خودشو انداخت جلو. سلام حاجی، خوش اومدی. قدم رو چشممون گذاشتی. مشتاقانه زل زدم به صورت پیرمردی که جلوتر از دایی وارد حیاط شد و عصای خوش تراشی توی دستش بود و نگاهشو به زور از روی زمین بلند میکرد. از دستواجگی ننه ستاره و ذوق فوزیه میشد فهمید که این پیرمرد همون حاج یعقوب پدر میلاده. وقتی رسید وسط حیاط خطاب به ننه ستاره لب زد. شرمنده بی موقع مزاحم شدم و الا میدونم آداب کار خیر فرق داره. اما خب اوضاع ما هم با بقیه یکم فرق داره. اون از پسرمون که به زور برش گردوندم، اینم از حاج خانوممون که پاشو توی کفش کرده که نمیام خواستگاری. 7 دخترم دارم که همشون سرباز دست به سینه مادرشونن و اگه اون نذاره آبم نمیخوره. این شد که مجبور شدم بیام یه سری حرفا رو تنهایی باهاتون بزنم. جوری محجوب و سر به زیر بود که من خجالت کشیدم و چند قدمی عقب رفتم تا نگاهش بهم نیفته و پشت سر کاوه پناه گرفتم. کاوه که اخماش در هم بود بدون سلام پوزخندی زد و گفت حاجی، از همچین مرد با وجناتی بعید همچین پسر بیزاتی. ننه ستاره صورتشو چنگ زد و لب به دندون گرفت. حاج یعقوب نیم نگاهی به کاوه انداخت و گفت پسر من خیلی اهل و سر به راه بود ولی داغ عمران داغونش کرد. این 2 بچه با هم بزرگ شده بودن.
جمله آخرشو که گفت نگاه مغمومشو دوخت به منی که پشت سر کاوه ایستاده بودم. خجالت زده سر به زیر انداختم و حتی نتونستم سلامش کنم. من اومدم امروز تکلیف این دوتا جوون رو روشن کنم. نمیشه دست کرد. هرچی باشه پای یه طفل معصوم وسطه. زمان که بگذره دیگه نمیشه در دهن مردمو بست. خدا بعد از 7 تا دختر این پسرا به ما داده. والا من و حاج خانومم یه آرزوی دومادیشو داشتیم. ولی الان میگه عروسی نمیخوام. بهتره بفرستیمشون یه سفر رو بعدم برم پی زندگیشون تا این سر و صداها بخوابه. لبخند رو لبای ننه ستاره بیشتر کش اومد و سندای فوزیه با سیاست و زرنگی لب ورچید و گفت حاجی والا ما هم کم آرزو نداشتیم واسه عروسی این دختر، اما چه میشه کرد؟ دیگه مجبوریم واسه خاطر خطای پسر شما کوتاه بیایم. بله شما درست میگید، ولی خب هر خطایی که بوده از دو طرف بوده. میونه بگو مگوی فوزیه و حاج یعقوب کاوه دستمو گرفت و کشون سمت خونه. ننه ستاره و دایی و زندایی اونقدر سرشون گرم صحبت با حاجی بود که متوجه این کار کاوه نشدن. وسط راه رو دستمو از دستش کشیدم بیرون و گفتم کجا میری؟ میموندی بهتر نبود کاوه؟ یکم شرط و شروط میذاشتی واسهشون. چه میدونم، قباله سنگینی، مهریه ای چیزی که لااقل مطمئن بشیم بعد از عقد دختره رو اذیت نمیکنن. سرد و بیروح نگام کرد، جوری که بند وجودم یخ بست از سرمایه نگاهش. من چی کاره هستنم این وسط؟ سر پیازم یا ته پیاز؟ والا اینا خودشون باریدن، خودشونم دوختن. هیچ کس نمیگه تو خرت بچن. رکسانا، هیچ کدومشون نمیفهمن با این کارشون چه بلایی سر من میاد. دارم ذره ذره آب میشم. کاوه راست میگفت. من داشتم به چشم ذره ذره آب شدنشو میدیدم و کاری ازم بر نمیومد. اما واسه اینکه حالشو کمی بهتر کنم گفتم کاوه زیادی سختش کردی. ببین این بهترین راه واسه سمیرا. جز میلاد. یهو با حرص انگشت اشاره‌ش روی دهنم فشار داد و گفت اسم اون بی‌شرفو به زبونت نیار رکسانا. ترسیده نگاش کردم و چیزی نگفتم. حال روحی اون روزای کاوه جوری نبود که بشه باهاش کلکل کرد و نظرشو تغییر داد. حاج یعقوب به تنهایی تاریخ عقد مشخص کرد واسه آخر هفته. خوب یادمه اواسط شهریور ماه بود. زندایی فوزیه کل حیاط آب و جارو کرده بود و ننه ستاره منقل اسفندشو لبه یه حوض گذاشته بود. قرار بود خانواده حاج یعقوب بعد از نهار بیان واسه مراسم عقد و من دلنگرون کاوه‌ای بودم که قول داده بود قبل از نهار بیاد و هنوز خبری ازش نشده بود. شهره همونجور که کیف کوچیکی زیر بغلش زده بود وارد اتاق شد. سمیرا رو آرایش کردم. تو نمیخوای یه دستی به صورتت بکشی؟ دیگه اونقدری باهاش صمیمی شده بودم که تمام خم و چم زندگیم رو از بر بود. و راه باز کرده بود به تمام کوچه پس کوچه های خلوت فکر و ذهنم. آرایش تو سرم بخوره شهره. نگران کاوم. 1 ساعت از نهار گذشته هنوز نیومده. اگه نیومد چی؟ اخماشو در هم کرد و گفت با این ریخت و قیافه تو اگه منم جاش بودم بر نمیگشتم. کی گفته تو 19 سالته؟ والا ننه ستاره از تو سر حال تره. بعدم خودشو به هم نزدیک کرد و جلوی باهام زانو زد. نگاه تو رو قرآن. پشت لبش سبز شده. آخ آخ آخ. ببین موهاشو. این تارای سفید چه وقت در اومدنشونه آخه. یادم بنداز بعدن یه رنگ قهوه‌ای بلوطی بگیرم بذارم رو موهات. یه ترکیب فرنگی میشه با این چشمای سگ دارت به خدا. بی‌حوصله نگاش کردم. شهره، هیچ میفهمی چی میگم؟ دلم داره این سیر و سرکه میجوشه. اگه کاوه یه بلای سر خودش بیاره چی؟ هرسی نگام کرد و گفت خب بیاره، به جهنم. نمیفهمم چرا انقدر سنگ این یارو رو به سینه میزنی. تو رو از عرش به فرش رسونده و آورده لابلای این جیجی باجیا. نگرانش هم هستی؟ به والله که این خانواده خیلی شانس دارن. اون از اون فوزیه سلیته که شده خانم خونه رضا، اون از سمیرای گیج و منگشون که داره میشه عروس حاج یعقوب، این هم از این کاوه‌شون که دیگه گل مجلس لا دستشه و قدر نمیدونه. به خدا که راست گفتن قدیمیا، سیب سرخ همیشه قسمت دست چلاق میشه. از حرصش خندم گرفت و گفتم اینجوری نگو، به خدا ناراحت میشم. کاوه هرچی هم باشه ته ته شوهرمه. خاطرشو میخوام. با حرص نخ قرقره‌ای دور گردنش بست و لای انگشتش پیچون و همون جور که خمی شد رو صورتم لب زد. شوهر؟ کجای این یارو به شوهر میخوره؟ والا چند ماه زنش شدی ولی دستش بهت نخورده. به خدا اگه اون بلا رو سرت نیاورده بود میگفتم ای با ایرادی چیزی داره. با این حرف شهره بیشتر از قبل پکر شدم. نزدیک 4 ماه بود که با کاوه روی کاغذ زن و شوهر بودیم، ولی عین خواهر و برادر کنار هم زندگی میکردیم. با اینکه از همون شب اول خودم از ارتباط برقرار کردم باهاش امتناع میکردم، ولی از یه جایی به بعد دیگه خود کاوه هم هیچ تلاشی واسه نزدیک شدن بهم نمیکرد. بهش نگاه کردم و گفتم از وقتی فهمیده اون بلا رو سر سمیرا آوردن دیگه حتی تو چشمم نگاه نمیکنه، چه برسه به اینکه بخواد نزدیکم بشه. با حرص بیشتری افتاد به جون پشت لبم و گفت
والا با این ریختی که تو واسه خودت ساختی، من که زنم رغبت نمی‌کنم نگات کنم. وای به حال اون کاوه افسرده حال. اما قصه نخور. بذار یه دستی به سر و رود بکشم. اگه امشب تو زودتر از سمیرا عروس نشدی، بیا توف کن تو صورت من. نه نیاوردم و اجازه دادم تا شهره هر بلایی دلش می‌خواست سر ریخت و قیافم بیاره. انگار خودمم بی‌میل نبودم به شکستن این حصاری که بین خودم و کاوه کشیده شده بود. 1 ساعتی بی‌وقفه با سر و روی من ور رفت تا آخر با صدای داد و هوار ننه ستاره دست از سرم برداشت. وای ببین چی شدی دختر. شدی عینهو این هنرپیشه‌های غربی. ای خدا چشماشو ببین تو رو خدا. من که زنم دلم میخواد دلوپ قورتت بدم. بعید میدونم کاوه بتونه تا آخر شب دندون رو جیگرش بذاره. بی توجه به ذوق شهره از رو زمین بلند شدم و دستی به موهام که با کش بالا سرم سفت و محکم بسته شده بود کشیدم. دلم شور میزنه شهره. چیزی نمونده تا خانواده داماد بیان. ولی کاوه که با صدای زنگ در حیاط دلم هوری ریخت و سوق زده دویدم پشت پنجره. اما با دیدن حاج یعقوب شونه به شونه میلاد تو دالون حیاط لبخند روی لبم ماسید. یا حضرت زهرا، ننه پسر شمشیرشو از رو بسته. با یه من اصلم نمیشه خوردش. میلاد یه پیرهن چارخونه توسی مشکی تنش بود و صورتش زیر انبوهی از ریش و سیبیل گم شده بود. نگاهمو سر دادم رو صورت زن میان سالی که پشت سر حاجی با 3 گرمه‌های درهم وارد حیاط شد و چیزی که بیشتر از اخماش تو ذوق میزد چارقد سیاهی بود که سرش کرده بود. شهره خندید و گفت: نگاه تو رو قرآن، سیاه سرش کرده که بگی خیلی مخالفه. آروم لب زدم. چارقد سیاهش واسه مرگ پسر خواهرشه، عمران. 6 ماه نیست کشتنش. از مرگ عمران که حرف میزدم گلومو بغض میگرفت. شهره بی توجه به بغض گلوم با خنده شروع کرد به شمردن زنایی که پشت سر حاج خانوم وارد حیاط میشدن. 1 2 3 4 7 تا خواهر شوهرم خدا بهش داده. همشون هم از ریختشون داد میزنه، به ما تحتشون میگن دنبال ما نیا بو میدی. آخ یه کاش جای سمیرا فوزیه عروس اینا میشد. یه دماری از روزگارش در می آوردن که نگو و نپرس. تو اون شرایطی که کل وجودم پر بود از دلهوره و اضطراب، هیچ دل و دماغی واسه مسخره بازیای شهره نداشتم. بی‌حوصله چادر رنگیمو سر کردم و از اتاق زدم بیرون. ننه ستاره و دایی رضا مهمونا رو برده بودن تو مهمون خونه و فوزیه داشت توی مطبخ شربت سکنجبین آماده میکرد. کمک نمیخوای؟ سیر چشمی نگاهی بهم انداخت و بعد انگار با دیدن صورتم جا خورده باشه زور زد بهم و گفت: نکنه اومدن تو رو عقد کنن. 70 من سرخاب سفیدا مالیدی به خودت. برو کنار، لازم نکرده کمک کنی. برو پاک کن این لبای وامونده رو تا کاوه نیومده عصبی بشه. پا نشی بیا جلو مهمونا یه وقتا. ننه تاکید کرده زیاد جلو چشمشون آفتابی نشی. بی‌حوصله با پشت دستم لبامو پاک کردم و روی سکوی کنار در نشستم. نگران بودم خیلی و نمیدونستم باید به کی پناه ببرم و با کی از دردم حرف بزنم. اونقدر دلنگرون کاوه بودم که نیش و کنایه‌های فوزیه حتی یه ذره هم واسم اهمیت نداشت و حتی ذره‌ای به این فکر نمی‌کردم که چرا ننه ستاره تاکید داشته من از اون جمع دور بمونم. هوا داشت تاریک میشد که فوزیه دست سمیرا رو گرفت و برد تو مهمون خونه. یه کت و دامن کرم تنش بود و صورتش حسابی بزک شده بود. تمام این صحنه‌ها رو همون جوری که روی سکوی کنار در مطبخ نشسته بودم دیدم. سمیرا که وارد مهمون خونه شد، نه کسی کل کشید و نه صدای تعریف و تمجید از عروس اومد. حتی از اون فاصله میتونستم چشخوره‌های مادر میلاد رو به تازه عروسش حس کنم. مولا با اجازه حاج یعقوب شروع کرد به خوندن خطبه عقد و من عرق کف دستمو با گوشه چادرم پاک کردم. بالاخره سمیرا بله رو گفت و صدای کله جیغ جیغ وار فوزیه تو کل خونه پیچید. توی چشم هم زدن سمیرا و میلاد به عقد هم در اومدن. ناامید نفسمو بیرون دادم و سرمو به دیوار پشت سرم چسبوندم. کاوه نیومد چون نمیتونست این صحنه‌ها رو تو آب بیاره. چرا اینجا خوابیدی؟ پاشو برو تو اتاقت، الان میام بیرون. فوزیه سینی به دست روبروم وایساده بود. نگاهم خیلیوانای دست نخورده شربت توی سینی بود که با صدای تق تق کفشاشون هول زده از جام بلند شدم. حاج خانم جلوتر از بقیه پله‌های ایوون اومد پایین و به من که رسید مکث کرد و زل زد تو صورتم و گفت: باعث و بانی تمام این بدبختی‌ها تویی. با همین چشمات عمران بدبخت و خام خودت کردی. والا که جادو جنبلش کردی. و الا این مهناز من از روز اول نافوریده‌ای پسر خالش بود. والا دخترم 10 تا سر و گردن ازت بالاتر بود. ولی تو عمرانو چیز خورش کردی. متعجب چند قدمی عقب رفتم تا حاج یعقوب به دادم رسید. بفرما حاج خانم. مثلا امروز عروسی پسرمونه. اوقات تلخی نکن. سمیرا بابا، خداحافظی که کردی بیا ما تو اتومبیل منتظرتیم. نفهمیدم چجوری پناه بردم به اتاق که پشت خونه و با حرص کش محکم دور موهامو باز کردم و پرت کردم یه گوشه.
اونقدر حالم خراب بود که حتی واسه خداحافظی کردم با سمیرا هم حاضر نشدم از اتاق برم بیرون. سرم روی زانوهام گذاشتم و اونقدر اشک ریختم تا احساس کردم دلم از هرچی غم و غصه است خالی شده. بعد از چند دقیقه تقی ضعیفی به در اتاق خورد و شهره سرک کشید تو تاریکی. چه خبرته چپیدی تو این اتاق؟ وقتی دید صدایی ازم در نمیاد چراغ روشن کرد و تا نگاهش بهم افتاد اخماشو در هم کرد. با این آبقوره گرفتن بی وقتت گند زدی به تمام زحمتام. خسته و بی‌رمق دست کشیدم به صورتم و گفتم تو نمیتونی حال منو درک کنی شهره. به خدا انگار هر طرفو نگاه میکنم یکی یه تیزی گرفته سمتم و میخواد قلبمو جر بده. با هرس سر اتاقو بست و کنارم نشست. بله درسته، من نمیتونم درکت کنم. ولی خب آخرش که چی؟ تا کی میخوای غنبرک بزنی کنج این خراب شده و ماتم بگیری؟ ببینین آدما از چه آب گلالود و لجنی شاه ماهی تور کردن. بعد تو نشستی ازای اتفاقی رو گرفتی که تقصیری توش نداشتی. عمرت داره میگذره رکسانا خانم. مگه نمیگی این کاوه بی پدر عشقته؟ خب یالا دیگه دست بجنبون، یه خودی نشون بده. اگه بتونی تو چنگت بگیریش میتونی از شر این خونه و آدماش خلاص شی، و الا تو عمر داری باید بشینی اینجا و دبه‌های ترشی ننه ستاره رو پر کنی. بغض کرده لب زدم. شهره این مغز من دیگه قد نمیده. به خدا این دل وامونده قد تمام عمرم تنگه. واسه آقام، واسه خانجونم، حتی واسه خودم. حال دلم اونقدر خرابه که نباید انتظار داشته باشی عقلم به اینجور چیزا قد بده. رو ترش کرد و گفت الان ننه آقا تو از کجا بیارم واسط؟ رکسانا عین دختر بچه‌ها نشین اینجا هی آب قوره بگیر. حضرت عباسی یکم به خودت بیا. به خدا که 4 صباح دیگه چشم باز میکنی میبینی یه زن خراب خوشاب و رنگ نشسته زیر پای همین کابه الدنگ و خامش کرده. با هرس فین کردم و گفتم بهش نگو الدنگ. قهقهی از ته دلی زد و گفت آدم عاشق همینه دیگه. هرچی هم سرش بیاد با سنگ معشوقشو به سینه میزنه. پاشو زیر چشماتو پاک کن تا کابه خانت نیومده زابرا بشه. به دستور شهره جلوی آینه وایسادم و سیاهی زیر چشممو با گوشه رو سرین پاک کردم. چشمام پفدار و سرخ شده بود و صورتم بیحال. دستشو نوازشوار روی موهای نامرتبم کشید و گفت رکسانا یه نصیحت خواهرانه بهت بکنم. اینو از منی که 4 تا پیراهن بیشتر از تو پاره کردم بشنو. نمیشه با زندگی جنگید، ولی میشه تا حدودی اونجوری تغییرش داد که نه سیخ بسوزه نه کباب. اگه به خودت بیای میشه این زندگی با به دل تو هم پیش بره. همینجور داشتم نگاش میکردم که صدای بگو مگوی دایرزا و کابه تو حیاط پیچید. بفرما. کابه خانه الدنگتم اومد. ذوق برگشتن کابه اونقدر زیاد بود که نخوام به الدنگ گفتنش پیله کنم. دستپاچه نگاهی با آینه انداختم. لپام از ذوق گل انداخته بود و لبام کش اومده بود. باورم نمیشد همون حس و حال قدیمم نسبت به کابه تو وجودم بیدار شده. شهره همونجور که با خنده نگاه میکرد از اتاق زد بیرون. پیراهن سبز حنایی با گلای سرخی که واسه عقد سمیرا تنم کرده بودم هنوز تنم بود. حرفای شهره بند تو سرم تاب میخورد. باید افسار این زندگی رو تو دستم میگرفتم. مگه تا کی میتونستم عزای گذشته رو بگیرم؟ دستگیره در اتاق که پایین کشیده شد قلبم شروع کرد به تندتر زدن. کاوه چی داشت که اینجوری با قلبم باسی میکرد؟ آروم و بی صدا وارد اتاق شد و چقدر این دل تنگ و نگرانم بیقرار نگاهش بود. نگاهش از همیشه مظلومتر و شونه‌هاش افتاده تر بود. نمیخواستم دوباره بغض کنم و به قول شهره قرقرو باشم. به زور بغضم و قور دادم و 2 قدم فاصله بینمون رو پر کردم. و دستم رو بازوش گذاشتم و سر زدم تو چشماش. مردم از نگرانی کاوه. کجا بودی آخه؟ نمیگی یه زنی کنج این خونه تمام دلخوشیش به توئه؟ مردمک سیاه چشماش لرزید و آروم لب زد. من به جز بدبختی و بد بیاری واسه این زن چی داشتم آخه؟ دستم روی لبای خشک و ترکدارش گذاشتم و گفتم اینجوری نگو تو رو خدا. تو هنوزم واسه من همون کاوه دوست داشتنی 4 سال پیشی. همون کاوه‌ای که خط اخم میون ابروهاش کار دستم داد. به خدا قلبم به درد میاد وقتی این ریختی میبینمت. با شک و دودلی نگام میکرد. انگار حرفایی که ازم میشنید و باور نداشت. با 2 تا دستم صورتش رو قاب گرفتم و صورتمو به صورتش نزدیک کردم. دهنش بوی عجیبی میداد. بوی انگورایی که آنا چند سال پیش تو دبه ریخت تا سرکه درست کنه و گندید و بوی ترشش کل زیر زمینو برداشت. ولی به روی خودم نیوردم و بینیم رو ماماسه بینیش کردم. آسمونم اگه به زمین بیاد این قلب من واسه تو میزنه کاوه. قطره اشکی چکید روی گونه‌ش و بعد از چند ثانیه محو شد لابلای تحریش نامرتب روی صورتش. آقام که بود خیلی خوشبخت بودم. خیال میکردم هیچ که قد من دلش خوش نیست، ولی آقام که رفت انگار خدام رفت.
شب و روزم سیاه شد. هیچ دلخوشی و امیدی واسه زندگی نداشتم تا تو اومدی و شدی همه امیدم. رکسانا، من همه این کارا رو کردم که امیدم رو از دست ندم. انگشت شستم و روی تحریش نمدارش کشیدم و گفتم شاید اگه منم جای تو بودم همین کارا رو میکردم. پشیمونم رکسانا. روزی 1000 بار خودم رو لعنت میکنم که چرا این کارو کردم. چرا؟ اگه با مخالفت آقات کنار اومده بودم الان نه حال و روز تو این بود نه اوضاع سمیرا اون بنده خدا هم سینه قبرستون نخوابیده بود. با صدای گرفته از بغض لب زدم من و تو هم الان اینجا نبودیم. نه. میونه بغضش خندید و گفت تنها چیزی که این روزا سر پام نگه داشته همین بودن تو توی این خونه است. ولی من اومدن و بودن تو اینجوری نمیخواستم. میخواستم با عزت و احترام بیارمت، بذارمت رو سرم. دلم میخواست آقات افتخار کنه به داشتن دومادی این من. رکسانا، دلم نمیخواست یه قطره اشکم بریزی. ولی حالا اگه یکم دیگه پیش میرفت بغض منم سر وا میکرد. واسه همین هول کردم و گفتم کاوه، هرچی بود گذشت. مهم اینه من و تو الان اینجاییم. تا کی بشینیم قصه گذشته رو بخوریم؟ عمرمون داره میره. از کجا معلوم تا کی زنده بمونیم آخه؟ لبخند ملیحی زد و گفت بگو جون حاج صابر از این که اینجا کنار تو هم راضیم. با شنیدن اسم آقام دلم لرزید و چشمم سوخت. خوردن قسم اسم آقام، اونم درست تو شرایطی که از شدت دلتنگیش داشتم خفه می شدم، اونم واسه چیزی که ازش مطمئن نبودم، سخت‌ترین کار دنیا بود. من از بودن کنار کاوه راضی بودم، ولی از اونجا بودن نه. لبخند دستپاچه‌ای زدم و گفتم به جون آقام از این که کنارتم راضیم. عشق یعنی همین دیگه. هر چقدرم تلخی ببینی تهش تا نگات به نگاش بیفته یه کله قند گنده تو دلت آب میشه. جوری سر زده بود تو چشمام که حس می‌کردم سعی داره احساس واقعیم رو از تو نگاهم بخونه. دستپاچه قطره اشکی که نمیدونم کی و کجا چکیده بود روی صورتم و قلقلکم میداد رو با پشت دستم پاک کردم و دستم رو دور کمرش حلقه کردم. کاوه، ما تلخی زیاد کشیدیم تا به اینجا رسیدیم. به خدا حقمون نیست بقیه‌اش تلخ بگذره. وقتی دیدم چیزی نمیگه شرم و حیا رو کنار گذاشتم و صورتم رو به صورتش نزدیک کردم. حق ماست که یه زندگی آروم معمولی داشته باشیم. لبام که به لباش نزدیک شد چشمام رو هم گذاشتم تا نبینم اشکایی که پشت سر هم از چشمش میریخت. قدرت عشق یعنی همین، یعنی منی که با اون تن زخم خورده و دل شکسته وقتی حال خراب و وجدان معذب کاوه رو دیدم پیش قدم شدم واسه شکستن اون حصاری که بینمون کشیده بودم و لبامو روی لباش گذاشتم و بوسه آرومی رو لبش زدم و زیر گوشش زمزمه کردم من هنوزم میخوامت کاوه. قد همون روزای اول. وقتی دیدم هیچ حرکتی نمیکنه چشمامو باز کردم و زل زدم به صورت غرق اشکی که مات و مبهوت نگام میکرد. خجالت زده لبخند زدم چرا اینجوری نگام میکنی؟ مظلوم لب زد و گفت باورم نمیشه. رکسانا، خودتی؟ بیشتر خجالت کشیدم و سرمو انداختم زیر. اینجوری نگو، خجالت میکشم دیگه. سوق زده دستشو زیر چونم گذاشت و سرمو بلند کرد. قربون خجالت و شرم و حیات بشم. نمیدونی چه حالی شدم یهو. یعنی دیگه از من بدت نمیاد. با ناز زخم کردم و گفتم من هیچ وقت ازت بدم نمیومد. فقط دلخور بودم. همین. دستشو دور کمرم حلقه کرد و محکم در آغوشم کشید. الان یعنی منو بخشیدی؟ شده بود عین بچه‌ای که بعد یه مدت طولانی تنبیه شدن حالا روی خوش از مادرش دیده. آروم چشمامو باز و بسته کردم که یعنی آره. با ذوق سرشو نزدیک صورتم کرد و درست تو فاصله چند میلیمتریم وایساد و با یه حالت بانمک انگشت اشاره‌شو بالا گرفت و گفت اجازه هست؟ خندیدم و جای اینکه حرفی بزنم اون چند میلیمتر فاصله رو خودم پر کردم و لبش رو لای لبهام گرفتم و بوسیدم. این اولین بوسه عشق من و کاوه بود. توی اتاق تاریک و تمیز با عطر تنش، نه بوی نایه پستوی بقالی. آروم و با عشق لبامو به بازی گرفته بود و من هر لحظه بیشتر از قبل دلم پر میشد از دلهوره صحنه‌های بعدی که بعید میدونستم بتونم باهاش کنار بیام. بوسه‌ای به گردنم زد و همون جور که سعی داشت پیرهنمو از تنم در بیاره لب زد. مطمئنی عزیزم؟ نمیخوام زورت کنم. به خدا من میتونم تا قیامت صبر کنم تا روزی که تو دلت کامل راضی باشه. آب دهنمو با ترس خورد دادم و آروم زمزمه کردم. مطمئنم عزیزم. دستشو از روی سرشونم برداشت و پیراهن بلندم رو تنم سر خورد و افتاد زمین. وقتی اونجور جلوش ایستادم ترس بیشتر غلبه کرد به احساسم و خاطره اون روز شوم نقش بست تو ذهنم. کاوه که انگار حالمو خوب فهمیده بود بغلم کرد و دستشو نوازشوار
روی کمرم حرکت داد. نمیخوام اذیتت کنم عزیزم. هیچ اجباری نیست. با اینکه قلبم اونقدر تند میزد که میترسیدم هر آن از تو سینم بزنه بیرون، کنار گوشش لب زدم. اجبار هست. دلم میخواد شوهرم باشی، نه عینه ی هم اتاقی. با خنده ازم جدا شد و نگام کرد. بذار ببینمت. انگار این اصلا تو نیستی. نکنه ننه ستاره چیز خورد کرده. خندیدم و با همون دستای لرزونم شروع کردم به باز کردن دکمه‌های پیرهنش. نه خیر، خودمم. کسی هم چیز خورم نکرده. فقط میخوام عین آدمای عادی زندگی کنم. دستم هنوز روی دکمه‌های پیراهنش بود که معصب نگام کرد و گفت: میترسم رکسانا. میترسم یاد اون روز بیفتی و دوباره همه چی خراب بشه. پیرهنشو از تنش درآوردم و سرمو فرو کردم توی سینه‌ش و بوسیدم. کدوم روز؟ من که چیزی یادم نمیاد. آدم عاشق که باشه بازیگر خوبی هم میشه. عین منی که اون شب اونقدر خوب نقشه ی آدم فراموشکار رو واسش بازی کردم که خیالش تخت بشه از فکر و خیالم و بتونه بهم نزدیک بشه. با شک و دودلی بغلم کرد و گفت: پس امشب تو عروس منی و من داماد تو. صبر کن بذار رخت خواب مخملی که ننه ستاره واسمون دوخته رو پهن کنم. تو سوقش نزدم تا کاری که دلش میخواد و انجام بده. رخت خواب سرخو که کف اتاق انداخت، دستمو گرفت و کشون سمت خودش. سعی کردم فکر کنم هیچ کدوم از اون اتفاقات تلخ نیفتاده. وقتی خیمه زد روم و شروع کرد به بوسیدنم، تمام بدنم مورمور میشد. نوک انگشتام یخ میبست و سعی کردم اون پستوی نم گرفته رو فراموش کنم. تمام تنم گر گرفته بود و گونه‌هام گل انداخته بود. آروم در گوشم سمسمه کرد: مطمئنی رکسانا؟ حتی اگه یه ذره هم شک داری بهم بگو. با ترس سرمو به طرف این تکون دادم. اما بدنم اونقدری منقبض شده بود و میلرزید که کاوه ترسیده از روم بلند شد و کلاف موهاشو چنگ زد. من که بهت میگم الان وقتش نیست عزیزم. ببین چه جوری شدی. خجالت زده تو رخت خواب نشستم و زانوهامو تو بغل گرفتم. نمیدونم چرا اینجوری شد کاوه. یعنی فکرشو نذاش حرفم تموم بشه و گفت: خدا لعنتم کنه. ببین داره از حد خون میره. رکسانا، بلا ملایی سرت نیاورده باشم. ناقص نشده باشی. ملحفه سفیدی لکه دار شده بود و توی دستش گرفته بود و با حرص حرف میزد. با اینکه خودمم ترسیده بودم ولی سعی کردم زیادی بزرگش نکنم. عیبی نداره عزیزم. حتما اون دفعه. اما نتونستم باقی حرفمو بزنم و احساس کردم اتاق دور سرم میچرخه. کاوه که متوجه حال بدم شد آروم درازم کرد روی رخت خواب و گفت: تکون نخور تا برم یه چیزی بیارم بذاری دهنت. حتمی فشارت افتاده عزیزم. سری بلند شد و لباسشو تنگ کرد. دلم به حالش میسوخت که با چه ذوقی بهم نزدیک شده بود و اینجوری تو پرش خورده بود. بعد از چند دقیقه با یه لیوان آبقند و یه کاسه خرما برگشت. همون جور که خوابیده بودم لیوان آبقند رو به خوردم داد و چند تا دونه خرما رو از هستش جدا کرد و تو دهنم گذاشت. نگاهش رو ازم میدزدید و این نشون میداد چقدر عذاب وجدان داره. دستمو سمتش دراز کردم و لبخند زدم. کاوه، بیا اینجا. مغموم نگاهم کرد و گفت: ببخشید رکسانا جان. به خدا نمیخواستم دوباره. پریدم میونه کلومشو، دستشو گرفتم و کشوندم سمت خودم. وقت میبره تا همه چی عادی بشه. کنارم دراز کشید و من سرمو روی بازوی پهن و ورزیدش گذاشتم و صورتمو فرو کردم تو آغوشش که عجیب بوی عشق میداد. دستشو نوازشوار روی کمر و شکمم حرکت میداد و حس امنیت و آرامش تزریق میشد به کل وجودم. اذیتی عزیزم؟ نه، اذیت بودم، ولی دلم نمیومد بیشتر از این عذابش بدم. پیشونیمو بوسید و گفت: بخواب چشم آسمونی من. اونقدر خسته و بیحال بودم که با نوازش دست کاوه چشمام گرم خواب شد. با تابش مستقیم نور خورشید رو صورتم چشمامو رو هم فشار دادم و غلطی تو رخت خوابم زدم. تنه برهنه من و رخت خواب به هم ریخته و جای خالی کاوه حتی اگه نمیخواستمم تمام صحنه‌های تلخ و شیرین شب گذشته رو بهم یادآوری میکرد. با وجود درد عجیبی که تو مهره‌های کمرم حس میکردم تو رخت خواب نشستم و نگاهی به دور و برم انداختم. لکه‌های سرخ خون ریخته شده روی ملحفه ناخواسته پرتم میکرد به خاطرات تلخ پس توی بقالی مجید. اون اتفاق، اون روز، اون اشتباه رو هر چقدرم که میخواستم به دست فراموشی بسپرم و انکارش کنم، بازم عین کنه چسبیده بود به زندگیم و ولم نمیکرد. عین بدن سرد و یخ زدم تو آغوش کاوه، اونم درست لحظه‌ای که قلبم با تمام وجود میخواستش و بدنم بیرحمانه پسش میزد. تو خودم جمع شدم و پاهامو بغل کردم. هوای دلتنگی پدر و مادرم به سرم زده بود. دلم میخواست یه عروس معمولی باشم و روز پاتختیم مادرم واسم کاشی مخصوص عروس بفرسته و من با شرم و حیا رو بگیرم و
با اکراه لب بزنم به قاشقی که مادر شوهرم با سوق جلوی دهنم گرفته. به خیال اینکه کاوه رفته سر کار و من میتونم با خیال راحت گریه کنم، به اشکام اجازه باریدن دادم که با صدای جیرجیر آروم باز شدن در هول زده سرمو بلند کردم و سر زدم بهش. یه سینی بزرگ تو دستش بود و سعی داشت با پاش در رو ببنده. قبل از اینکه صورت خیس از اشکمو ببینه، اشکامو پاک کردم و نفس عمیقی کشیدم تا از شر بغض خفه کننده گلوم راحت شم. نگاهش که بهم افتاد لبخندی زد و گفت: آخ، نکنه بیدارت کردم. ببخشید به خدا. سعی کردم کم سر و صدا کنم. خجالت زده پتو رو دور تنه برهنم پیچوندم و گفتم: نه عزیزم، بیدار بودم. خیال میکردم رفتی. سینی صبحانه‌ای توی دستشو کنار در گذاشت و گفت: میخوای رختاتو بدم تنت کنی؟ باید برم حموم. جفتمون نگاهمون از هم میدوزیدیم. انگار که شرم داشتیم از یادآوری اتفاقات شب گذشته. پیراهن بلندم و سمتم گرفت و پشتشو کرد بهم. نمیشه با شکم خالی بری زیر دوش آب. اینو بپوش که معذب نباشی. یه ناشتایی حاضر کردم واسط بخور، بعدش برو. هول هولکی پیرهنمو از دستش گرفتم و تنم کردم. کارم تموم شد. میتونی برگردی. با خنده برگشت و کنارم نشست و شروع کرد به چیدن وسیله‌های صبونه. بی هوا نگاهم افتاد به کاسه بزرگ کاچی پر روغن و کم رنگی که وسط سینی بود. از تصور اینکه کاوه تمام ماجراهای شب گذشته رو واسه ننه ستاره تعریف کرده بود، خون دوید زیر پوستم و گونه‌هام گل انداخت و خجالت زده لب زدم: گفتی بهش که چی شده؟ کمی ژوگنگ نگام کرد و وقتی رد نگاهمو گرفت و رسید به کاسه کاچی، فهمید چی تو سرم میگذره. خجالت زده خندید. تا صبح خوابم نبرد. خروس خون سحر بود که پا شدم برم دست به آب. دیدم ننه ستاره تو تاریکی توی مطبخ مشغول پخت و پزه. رفتم سر وقتش تا چشمش افتاد بهم، شروع کرد به غرغر کردن که چرا بیدار شدم و رفتم سراغش. داشت واسه سمیرا کاچی میپخت. میگفت نباید هیچ مردی چشمش به کاسه کاچی عروس بیفته. حتی ننه ستاره هم با این وضعیت دست از سمیرا نکشیده بود. اون وقت من تک و تنها داشتم تقاص گناه نکرده رو پس میدادم و خانجون آقام اونطور منو پس زده بودن. بغضمو به زور قورت دادم و تلخ خندیدم. از کاچی سمیرا برداشتی آوردی واسه من؟ لبخند با نمک و شیطنت آمیزی زد و گفت: بابا، اونو که ننه ستاره با جاش بار کرد برد دم خونه اون یارو. میگفت هر چی باشه نباید دخترم جلو چشم خانواده شوهرش سبک بشه. اینو من پختم واسط. جمله آخرشو با صدای آروم و خجل گفت، جوری که حس کردم اشتباه شنیدم. واسه همین گفتم: چی؟ معذب دستی به موهای نمدارش کشید و گفت: یواشکی رو دست ننه نگاه کردم ببینم چی کار میکنه. یه چیزایی سرم شد واسط پختم. فقط نمیدونم چرا آردش اینقدر گوله گوله شده. لب به دندون گرفتم تا بغضم سر وا نکنه و لبخند رو لبش رو سر نکنم به جونش. با اینکه محبت و توجهش واسم شیرین بود، ولی اون لحظه غریبی و بی‌کسی جفتمون آتیشم میزد. کاسه کاچی رو از دستش گرفتم و به زور با بغض لبخند زدم. ننت واسه خاطر اینکه تو چشمت افتاده به کاچی دخترش قشقرق رو انداخته. فکر کن اگه بفهمه پسرش کاشی عروسشو پخته چی کار میکنه؟ عمیق نگام کرد. انگار که برق اشک توی چشمم توجهشو جلب کرده بود. رکسانا، کاچی پختن که ساله. شده این فرهاد تو قصه ها کوه هم میکنم که جبران کنم واسط. فقط تو رو خدا اون چشماتو دیگه تر نکن واسم. همون جور که قاشق پر از کاچی رو تو دهنم فرو میکردم تا بغضمو باهاش قورت بدم خندیدم و گفتم: چشم، فقط آقا دومات. خیال نمی‌کنی یادت رفته تو این کاچی یکم زعفرون بریزی؟ با کف دستش محکم کوبی تو پیشونیشو گفت: آخ، گفتم یه فرقی با مال ننه ستاره داره ها. هرچی فکر کردم نفهمیدم چرا مال اونقدر زرد بود. با خنده سر زدم به صورت خجالت زده و مظلومش. دیگه نه نشونی از خط اخم میون ابروهاش بود، نه حرکات تند و عصبیش. انگار اون کاوه رفته بود و به جاش این کاوه مظلوم آروم اومده بود. بعد از اینکه صبونه رو کنار هم خوردیم، کاوه کمکم کرد تا برم حموم. کاسه کاسه آب گرم روی خودم میریختم و چشمامو رو هم گذاشته بودم و سعی میکردم به چیزای خوب فکر کنم. به زندگی آروم و بی‌دغدغه‌ای که قرار بود داشته باشم و اتفاقات خوب که با صدای نگران کاوه بعد از 1 ساعتی که تو حموم بودم از حموم دل کندم و حول پیش وارد راهرو شدم که چشمم افتاد به صورت خندون ننه ستاره. خجالت زده سلامش کردم. اونقدر کپکش خروس میخوند که توجهی به یه لنگ پا وایسادن کاوه پشت در حموم نکرد و با خنده جوابمو داد. وقتی سراغ سمیرا رو ازش گرفتم، با ذوق از اوضاع احوال خوبش گفت و با زندایی فوزیه چپیدن تو اتاق. کاوه کمی اخماش در هم بود و لباسامو که تا اون لحظه به سینه‌ش چسبونده بود و سمتم گرفت و گفت: عروس خانم، زود حاضر شو، میخوام نهار ببرمت یه جای خوب، یکم جون برگرده تو تنت.
دور و برمو نگاه کردم و اخم ریزی نشوندم میون ابروهامو با شیطنت گفتم زشته ها میشنون. بی خیال شونه‌ای بالا انداخت و گفت خب بشنون. زنمی دلم میخواد. مگه گناه آدم زنشو عروس بدونه؟ چپ چپ نگاش کردم و گفتم اون وقت بد نیست ننه و آبجید بفهمن درست شبی که خواهرتو اونجوری بردن من و تو به فکر خودمون بودیم. با هرس دستمو گرفت و کشون سمت اتاق. دیگه اینجوری نگو رکسانا. درسته به خاطر من اون بلا سرش اومد. اما اگه همین ننه ستاره و فوزیه و رضا میذاشتن الان خانواده حاج یعقوب جای کاچی سمیرا حلوایی پسرشونو میخوردن. اینا نذاشتن من این پسر بی بوتر رو سر جاش بنشونم و کلاه بی غیرتی گذاشتن رو سرم تا خواهرمو 2 دستی بدم بهش. ترسیده آب دهنمو قورت دادم و گفتم باشه کاوه، چرا جوشی میشی؟ من که چیزی نگفتم، فقط خواستم بگم. پرید وسط حرفم و گفت باشه رکسانا جان، ولش کن، بی خودی روزمونو خراب نکنی. من میرم موتور مجیدو بگیرم، تو هم زود لباس بپوش بیا پایین. وقتی عصبی میشد زیاد از حد ازش میترسیدم، جوری که رگ گردنش متورم و سفیدی چشماش سرخ بود. از اتاق که رفت و با هرس رو به هم کوبید، نشستم رو زمین و موهامو تو چنگم گرفتم. اون لحظه به شدت نیاز داشتم به حضور شهره، به حرفاش، به یه تلنگر که بهم حالی کنه که سمیرا ارزش خراب کردن زندگی و لحظه خوشمو نداره. ناچارن از جام بلند شدم و یه پیراهن بلند تنم کردم و موهای بلندم و 2 طرف صورتم بافتم. رنگ صورتم پریده بود و زیر چشمام حسابی گود افتاده بود. به خودم لعنت فرستادم که حتی یه کرم و یه ماتی کم ندارم که یه رنگ آبی به صورت بی حالم بدم. لحظه آخر برخلاف میل باطنیم چادر رنگی رو سرم کردم و از اتاق زدم بیرون. نزدیک ظهر بود و خونه غرق سکوت. از جلوی در اتاق ننه ستاره که رد می شدم شیطون رفت زیر جلدم. آخه صدایی پش می شنیدم. واسه همینم رفتم فالگوش وایسادم ببینم چی میگن. به درک نمون. ننه مبادا گندش کنی و این دختر خر بشه بخواد برگرده ها. همین که این یارو گردن گرفتتش جای شوک داره. حالا یه دیشب خونه نمونده به درک. راستی که نمیخواستم برن تو هجله که ذوق داشته باشه. این بچه که دنیا بیاد دل اونم گرد میشه به زندگی. مطمئن باش. حالا تو اون خونه زندگی شاهانه رو ول کردی، چسبیدی به این که یارو دیشب نیومده. ول کن تو رو خدا. سمیرا که راضی بود تو هم راضی باش. من که میگم ما هم باید سعی خودمونو بکنیم. خودمونو بچسبونیم به این پسره. به خدا میشه از بغلش به یه نون و نوایی رسید. از خانواده رضا که آبی گرم نشد. تا کی میخوای دبه ترشی پر کنی و پسرت حمالی مردمو بکنه؟ با صدای موتوری که پشت در حیاط وایساده بود، ترسیده از در اتاق فاصله گرفتم و دویدم تو حیاط. شهره راست میگفت. این زندایی فوزیه حتی از آب لجن گرفته هم ماهی میگرفت. ذهنم درگیر حرفای فوزیه بود و دلم پی سمیرایی که این وسط قربانی شده بود. قربانی خطای کاوه و خودخواهی بقیه. وقتی رو ترک موتور نشستم، کاوه زیر لب آواز غمناکی میخوند و آروم از کوچه پس کوچه های محل میگذشت. دلم حتی واسه کوچه پس کوچه ها و خونه آنا هم تنگ شده بود. کاوه انگار از حال سار دلم خبر داشت که تمام سعیشو میکرد که جوری کوچه پس کوچه ها رو دور بزنه که نه از جلوی خونه آنا رد بشیم نه خونه قدیمی آقام. بی حرف پشت سرش نشسته بودم و نگاهم به خیابونای اطراف بود که هرچی بیشتر میگذشت خلوت‌تر میشد. خسته و بی‌حوصله بودم، ولی دلم نمیومد چیزی بگم و ذوقشو گور کنم. بعد از یه مدت طولانی که دور خودمون چرخیدیم، به محله سرخاب که رسیدیم، تازه حد زدم قصدش از این همه چرخیدن توی خیابونا چیه. نگاهم به گنبد امامزاده بود که کاوه موتورشو کنار در ورودی پارک کرد. امروز هیجا قد اینجا حال دل ما دوتا رو خوب نمیکنه. یاد نظر هر ساله آقام تو نیمه شعبان افتادم و بغض بیشتر نشست تو گلو. تا چند ماه پیش چه ذوقی داشتم واسه رسیدن تابستون و نیمه شعبان و روز نصری آقام که با کل فامیل جمع بشیم تو حیاط امامزاده و نصرشو ادا کنیم. چادرمو کشیدم جلوتر و پیاده شدم. کاوه هم انگار عین من بغض داشت که چشم از گنبد امامزاده بر نمی داشت. شونه به شونش وایسادم. چشمامو رو هم گذاشتم و گفتم امروز چندم شعبان کاوه؟ آروم لب زد. 27. آه از نهادم بلند شد. چند روز ازش گذشته بود و من پاک از خاطرم رفته بود. آرومو گرفته لب زد. نزدیک به 2 هفته ازش گذشته. گیج نگاش کردم. بدون اینکه نگاهشو از حیاط امامزاده برداره لب زد. نصر آقا تو میگم. با تعجب گفتم چطور یادت بود؟ مظلوم نگاهم کرد و گفت مگه میشه یادم بره؟ اون نصری با اباحتی که هر سال نیمه شعبان کل فامیل ازش حرف میزدن. نظری که حاج صابر واسه سلامتی یه دونه دخترش کرده بود. این 2-3 سال اخیر یواشکی میومدم امامزاده و نگات میکردم. وقتی دونه بدونه ای ظرفا رو خودت بین مردم پخش میکردی،
دلم با 100,000 تا تیکه میشد. با خودم میگفتم وقتی زنم شد خودم نظریه حاجی رو ادامه میدم. ولی حالا با یادآوری اون روزای شیرین و نه چندان دور چشمم سوخت و رو ازش برگردوندم تا نبینه اشک حسرتی که از گوشه چشمم چکید. حتی امسالم یادم بود. اومدم گوشه حرم نشستم چشم انتظار حاج صابر و اهل و عیالش. ولی هیچ خبری نبود. لبامو به دندون گرفتم تا با شنیدن حرفاش به حقیق نیفتم. آقام حق داشت بعد از 18 سال نزدشو بذاره کنار. نزدی که وقتی فهمیده بود مادرم آبستنه با خودش و خدای خودش کرده بود تا این بار بچهش زنده به دنیا بیاد. کاوه دستمو گرفت و کشون گوشه حیاط امامزاده و نشوند روی سکویی که زیر سایه درخت بود. همینجا نشسته بود. منتظر نگاش کردم که لبخند مهربون زد و ادامه داد. یه پیرمرد 60 خورده ساله بود. یه دیگه بزرگ نصری گذاشته بود جلو پاشو دونه دونه پخش میکرد بین مردم. بوش آشنا بود. بوی آش خود خاله همدم بود. شکم برد که نکنه گماشته آقاته. کنارش نشستم و باهاش هم صحبت شدم. از حاج صابر رو دست به خیریش گفت. میگفت سالها زیر بال و پرش رو گرفته و کمکش کرده. اما امسال رو زده بهش و ازش خواسته این نذرش رو ادا کنه. چون خودش دل نداشته بیاد. لبم لرزید و بغضم شکست. یعنی آقا منو نذاشته کنار کاوه؟ نه، معلومه که نمیتونه بذاره کنار. تنها کسی که خوب بلده زن و بچه هاشو کنار بذاره محمد نونباست که دلش با دیدن پراپاچه لخته یه سلیطه میلرزه و میزنه زیر همه چی. ننم میگه منم که به دنیا اومدم آقام خیلی ذوق داشت. میگفته کاوه عصای دستمه، امید زندگیمه. ولی الانو ببین رکسانا، بالای 10 ساله که امید زندگیشو ول کرده به امون خدا. از غم توی چشمای کاوه سوق شنیدن این که آقا منو یادش نرفته کور شد. آروم گفتم میگم کاوه شاید یه بلایی سرش اومده، یه چیزی شده که تو خبر نداری. آخه مگه میشه یهو بی هوا ول کنه بره؟ با اون چشمای سیاه غبار غم گرفتش که نگاه میکرد قلبم آتیش میگرفت. رکسانا باور کن بیشتر عذابی که میکشم واسه خاطر اینی که تو رو از آقا دور کردم. دوست نداشتم عین من سایه پدر از رو سرت کم بشه. دوست نداشتم زندگیمون اینقدر غریبانه و بیکس شروع بشه. بگو چی کار کنم که درست بشه؟ به خدا من نه عقلشو دارم نه سوادشو. لبخند پرغمی زدم و گفتم به خدا منم تا چند لحظه پیش خیال میکردم دیگه این زندگی مثل قبل نمیشه. ولی با چیزایی که راجع به آقام گفتی امید اومد تو دلم. خیال میکنم اگه درست زندگی کنیم و درست پیش بریم بالاخره یه جایی از راه میرسیم به اون جایی که تو رویاهامون میدیدیم. انگار از حرفام امید گرفت که چشماش برق زد و گفت تو جون بخوا، اصلا هر کاری بگی میکنم، هر کار. یاد حرفای شهره افتادم که میگفت اگه بتونی افسارشو تو دستت بگیری میتونی هر کار که دلت خواست بکنی. یاد رویای درس خوندن و معلم شدنم افتادم. صبح زده از جام بلند شدم و گفتم پس بیا بریم یه زیارتی بکنیم و بعدش بریم واسه نهار. لبخند گلو شده روی لبش نشون از حال خوش دلش و امید روونه شده به قلبش بود. حال هوای معنوی و پر از آرامش امامزاده باعث شد حال خودمم از این رو به اون رو بشه و دیگه درگیر نشم با چشمای نگران کاوه‌ای که تمام مدتی که تو قسمت زنونه صورتمو چسبونده بودم به سری امامزاده تو آستونه در قسمت زنونه وایساده بود و نگام میکرد. توی همین چند ماه زندگی مشترک فهمیده بودم کاوه دچار شک و بدبینیه و نمیتونه با تنها بیرون رفتنم کنار بیاد. ولی من امید داشتم به مرور اوضاع درست بشه. این وضعیتش اونقدری وخیم بود که حتی حاضر نشد واسه زیارت حرم ازم جدا بشه و تنها بره تو قسمت مردونه امامزاده و به همون سلامی که از راه دور بهش داده بود بسنده کرد. بعد از زیارت موتور همونجا گذاشتیم و دوتایی راهی بازارچه کنار امامزاده شدیم. تموم مدت کاوه دستمو صفر چسبیده بود. انگار که میترسید میون شلوغی و ازدحام مردم گم و گور بشم. به کبابی ته بازارچه که رسیدیم انتهایی ترین و خلوت ترین تخت چوبیشو انتخاب کرد و با دست اشاره کرد که روی تخت درست پشت به باقی آدما بشینم. تمام این حرکات و تند و عصبیش رو میدیدم و امید داشتم که همه چیز به مرور زمان درست بشه. بشین تا برم چند تا سیخ جیگر و گوشت بگیرم یکم جون بگیری. همون جور که گفته بود نشستم و چادرمو جلوتر کشیدم تا که مبادا مشکلی پیش بیاد و کسی نگاه چپ بهم بندازه و کاوه قشقرق بپا کنه. باید اونقدر به ساز دلش میرقصیدم تا بتونه با هم راه بیاد و یاد بگیره به سازم برقصه. با 6-7 تا سیخ کباب گوشت و جیگر که برگشت رو بروم نشست. رکسانا جان، باورت میشه حتی روی این تخت نشستن و با تو چند تا سیخ جیگر خوردنم آرزوم بود. همونطور که لقمه‌ای که واسم آماده کرده بوده از دستش میگرفتم لبخند زدم و گفتم چرا نشه؟ اینو به کسی نگو که من حتی تو خونه ای تو آشپزی کردنم واسم آرزو بوده.
با این حرفم چنان چشماش برق زد که حتی قند ته دل خودم هم آب شد. لقمه رو گوشه لپم چپوندم و آروم آروم مزه‌اش کردم و به حرفای نزده‌ای توی دلم فکر کردم. امروز بهترین فرصت بود واسه زدن این حرفا، واسه کوبیدن میخ زندگی که چند ماه بود رو هوا علمش کرده بودم. کاوه، جان کاوه، درد تو سر کاوه. چی شده چشم آسمونی؟ اینجوری که صدام میزنی معلومه یه چیزیت هست. خجالت زده خندیدم. اونم منو خوب میشناخت، حتی بهتر از خودم. کمی منومن کردم. کاوه، میدونی که من کلی آرزوهای دیگه داشتم که دلم میخواست کنار تو به همشون برسم. ولی حالا یهو صورتش جدی شد. مثلا خودمو نباختم و سعی کردم با لبخند ادامه بدم. دلم میخواست درس بخونم و معلم بشم، برم سر کار و کمک خرج تو باشم، یه مادر باسواد باشم واسه بچه‌هات، بتونیم با هم یه خونه نقلی یه گوشه تهران بگیریم و خوب و خوش زندگی کنیم. من حتی واسه تو هم آرزو داشتم کاوه. تا کی میخوای کارگری کنی؟ دلم میخواد درس بخونی، به یه جایی برسی که آقام حسرت بخوره از قبول نکردنه. سعی میکردم میونه آرزوهام از خودش و بچه‌های خیالیمون بگم تا خیالش سخت بشه که من آیندم رو فقط با خودش میخوام. واقعا هم همین بود. لبخند تلخی زد و گفت دختر حاجی، تو همینجوریشم 2-3 تا سر و گردن از ما بالاتری. حالا میخوای معلمم بشی؟ سر جدت منو به هول و بلا ننداز. تو که میدونی گنده ترین ترس من تو این زندگی کوفتی از دست دادن توئه. اگه رفتی پی درس و مشق و عشق کاوه خاک بر سر از دلت رفت، من چه خاکی تو سرم بکنم؟ این همه بدبختی کشیدم که الان اینجا باشی به خدا حقم نیست از دستت بدم. دلم به حالش سوخت. به حال اعتماد به نفس نداشته و ترس تو صداش. کاوه جان، داری شوخی میکنی؟ من تموم این آینده‌ای که گفتم و با تو میخوام. دلم میخواد با تو پیشرفت کنم، با تو خوش باشم. تو نباشی اینا دیگه به چه کارم میاد؟ مظلوم سر به زیر انداخت و گفت ببخشید اینو میگم، اما میشه بگی جون حاج صابر راست میگم. اخمامو در هم کردم و گفتم تو تا الان از من دروغ شنیدی؟ بی حرف و منتظر نگام کرد، انگار که جز قسم خوردن جون آقام هیچ حرفی رو ازم قبول نداشت. به جون آقام قسم میخورم تموم حرفام راست کاوه. نفس عمیقی کشید و یه لقمه دیگه واسم گرفت. میدونی که درس خوندن یه زن شوهردار هیچ جوره تو کتنن ستاره و مردم محل نمیره، ولی خب یه کاریش میکنم دیگه. من حالا به تو بدهکارم. این که سهله. از ذوق و شوق لبام به خنده کش اومد و اشک شوق نشست تو چشمم. قول میدم پشیمون نشی کاوه. به خدا یه روزی میرسه که بهم افتخار میکنی، هم تو هم بچه هامون. لبخند شیرینی زد و گفت من همین الانشم بهت افتخار میکنم رکسانا. نیاز به درس و دانشگاه و کار کردن نیست. ولی کاوه، تو خودت هم باید درستو ادامه بدی. هم میشه کار کرد هم درس خون. به خدا اگه بخوای تا آخر عمر کارگری مردمو بکنی که به جایی نمیرسی. مگه نمیخوای یه کاری بکنی که آقام پشیمون بشه از مخالفت بیجاش؟ سر تکون داد و با چنگال پارچه دوغ کنار دستشو هم زد. فعلا بذار کاراشو بکنم، تو درسشو بخونی تا بعد. اون لحظه تنها چیزی که داشتم امید بود و امید. من امید داشتم به درست شدن اون زندگی و رو به راه شدن حالمون. امید داشتم به سر عقل اومدن کاوه و رونق گرفتن زندگیمون. اون روز دمدمای غروب با کاوه تو شرطاب می‌خوردیم و من از رویاهام میگفتم و اون دائما ساکت بود. احساس می‌کردم از وقتی حرف از درس و دانشگاه زدم به هم ریخته. ولی خب سعی می‌کردم به روی خودم نیارم. وقتی رسیدیم دم خونه هوا داشت تاریک می‌شد. تو برو تو عزیزم. من برم 1-2 جا کار دارم تا شب برمیگردم. همون جور که سعی می‌کردم از موتور پیاده بشم، دستمو دور گردنش حلقه کردم و گونه مملو از ریششو بوسیدم. مواظب خودت باش عزیزم. چشماش برق زد و لباش بالاخره به خنده وا شد. برو تو دختر. برو کم منو هوایی کن. خندیدم و کلیدمو تو قفل در چرخوندم و وارد خونه شدم. کاوه تا لحظه آخر که توی حیاط رفتم و درو بستم تو کوچه موند و وقتی خیالش راحت شد صدای روشن شدن موتورش رو شنیدم. ننه ستاره و صندلی فوزیه گوشه حیاط مشغول پر کردن ظرف ترشی مشتریا بودن. با صدای بلندی که زار میزد ته دلم پر از خوشی و خوشحالی سلام کردم. به به عروس خانوم، چه عجب تشریف آوردی خونه. چی شده؟ چه خبره که عین عروس تو مادایی 2 روزه شدی؟ لحن حرف زدنش یه جوری بود که زار میزد ته دلش از بیرون رفتن دوتایی من و کاوه سورش گرفته. منم عین خودش قریب سر و گردنم دادم و گفتم خبری نیست اندایی جون، جز سلامتی شما. کاوه این روزا زیاد رو به راه نبود حالش. علل خصوص دیروز دیگه سعی کردم کنارش باشم و حالش رو یکم بهتر کنم. با تعجب یه تای ابروشو داد بالا و گفت از کی تا حالا خانوم به فکر حال روز شوهرش افتاده؟
ننه ستاره که دستاش تا آرنج و دبه ترشی بود غورید: فوزیه، کم زهر بریز. چی کارشون داری؟ بردار بیار اون سطل کبرا خانومو. عروس، تو هم برو رختاتو عوض کن مادر، بعدم برو سر وقت شام. ما دستمون حالا ها گیره. زیر لب چشم میگفتم و پا تند کردم سمت اتاق پشتی. اونقدری از قول و قرارم که با کاوه گذاشته بودم خوشحال بودم که ذره‌ای هم این شکنایه‌های فوزیه رو اثر نذاشت. چادرم از سرم در آوردم و انداختم گوشه اتاق و روبروی آینه‌ای چسبیده به در کمد چوبی وایسادم و سر زدم به صورتم که زمین تا آسمون با صورت صبحم فرق داشت. گونه‌هام از ذوق صورتی رنگ شده بود و گل انداخته بود. چشمام میخندید. زیر لب آواز شادی سر دادم و شروع کردم به چرخیدن و بشکن زدن. به به، نمردیم و خوشی و خوشحالی رکسانا خانومم دیدیم. وحشت زده سر جام خشکم زد. خیال میکردم زندایی فوزیه بی هوا در اتاقو باز کرده و منو تو اون حال روز دیده. ولی با دیدن صورت خندون و کله شهره که از لای در اتاق سرک کشیده بود داخل خندم گرفت. ترسیدم شهره. گفتم نکنه این فوزیه یهو سر رسیده و منو تو این وضعیت دیده. خندید و وارد اتاق شد و درو بست و به در تکیه داد. آخ آخ آخ، اگه اون فوزیه پلید حسود تو رو اینجوری در حال قراقمیش میدید قطعاً یه چیزی به ریشت میبست. حالا بگو ببینم دلیل اون لپای گل انداخته و چشمای ذوق زده چیه؟ دستم رو گونم گذاشتم و خندیدم. خیلی پیداست. قهقه زد و گفت: او چجورم خانم، نکنه اون سرخاب سفیدا به دیروزی کار دستتون داده. با شرم نگاهم ازش دزدیدم و گفتم: شهره، من اگه تو رو نداشتم حالا تو خمه یه کوچه میموندم. دیدم که یهو لبخند از رو لبش کنار رفت و صورتش رنگ ترس و غم گرفت و منو من کنان گفت: یعنی چی؟ اونقدر خوشحال بودم که متوجه دلیل تغییر حالت یهویش نشدم و با خجالت سر به زیر انداختم. آره دیگه. پکر رو گرفته در حالی که سعی داشت به زور لبخند بزنه به هم نزدیک شد و گفت: واقعاً